أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: در خطبه های نماز جمعه این روزها به ذکر برکات و زیبایی های قرآن کریم پرداخته‌ام. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر ویژگی ها و زیبایی های آن فرمودند که قرآن کتاب کاملی است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ضمن بیشتر این مطلب در جایی می فرمایند: به راستی به شما می گویم که قرآن کتابی کامل و جامع است که هیچ کتابی با آن برابری نمی کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام با ذکر مثالی می فرماید: آیه از ویدها کتاب هندوها وجود دارد که با هدن للمتقین مقابله کند. اگر قرار باشد اقرار زبانی در نظر گرفته شود، زمانی از ثمرات و نتایج چشم پوشی شود، همه جهان به گونه خدا را می شناسند و عبادت، انفاق و اعمال نیک او را امری مثبت می دانند. علاوه بر این به این موارد نیز به نوعی عمل می کند. در این صورت ویدها چه چیزی به جهان دادند؟ ایشان تا این لحظه به هندوها پاسخ می دهند. یا باید ثابت کنید که آن ملت هایی که از ویدها پیروی نمی کنند از اعمال نیک باطل هستند، یا نشانه برجسته ارائه دهید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در ابتدای قرآن آن پیشرفت های وعده داده شده است که طبیعتا روح آن را می خواهد. در سوره فاتحه آمده است: ما را به راه راست هدایت کن، و به ما گفته شده است که با گفتن اللهم دعا کنیم: ما را به راه راست هدایت کن. خداوند متعال این دعا را به ما آموخت و ضمن آموزش این دعا برای هدایت وعده نیز داشت که شما را به صراط مستقیم هدایت خواهم کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند: ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. به همراه این دعا در همان آیه اول سوره بقره بشارت آمده است: این کتاب کامل است، شکی در آن نیست، هدایت نیکان است. در کنار آموزش دعا برای هدایت، آیین نامه نیز برای دستیابی به آن ارائه شده است که اگر به این کتاب عمل کرد مانند صالحان هدایت می شود. به عبارت دیگر ارواح تضرع می کنند و قبولی آن دعا همزمان خود را نشان می دهد و وعده قبولی دعا در قالب نزول قرآن کریم محقق می شود. از یک سو نماز است و از سوی دیگر نتیجه آن این لطف خداوند متعال بر ماست. اما جای تأسف است که دنیا از آن غافل و بیخبر است و چون از آن فاصله گرفته در حال نبودی است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند:
یک بار دیگر میگویم ویژگی های صالحان که خداوند در ابتدای قرآن کریم بیان کرده است از ویژگی های عادی شمرده می شود، اما وقتی انسان به قرآن ایمان آورد و آن را مایه هدایت خود قرار داد، به آن مقام ها و درجات والای صالحان می رسد که در عبارت هدن متقین آمده است. با تفکر در این امر مقصود قرآن کریم چنان لذتی می دهد که بیان آن در کلمه ممکن نیست. دلیل این امر این است که انسان به عنایات خاص خداوند متعال و کمالات قرآن کریم آگاه می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام در تشریح کامل بودن تعلیم قرآن کریم می فرمایند شرایط و نیاز زمان نیز دلیل بر وجوب ظهور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است و نتیجه نهایی آن در این جمله آمده است الیوم اکملت لکم دینکم، امروز دین شما را کامل کردم. یعنی زمان و شرایط دنیا دلیل بر ظهور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، زیرا در آن زمان نیاز بود. پس نتیجه ظهور و چگونگی تکمیل تعلیم در امروز دین شما را برای شما کامل کردم الیوم اکملت لکم دینکم بیان شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بنابراین این همان باب دوم کتاب نبوت است. کمال صرفاً به این معنی نیست همه سوره ها نازل شده اند، بلکه به کمال نفس و طهارت دل نیز اشاره دارد. اگرچه قرآن کریم نازل شده و معارف به صورت کتاب آرایش شده است، اما منظور از کمال این نیست، بلکه کمال به این معناست که همه مقدمات طهارت نفس در آن باشند. کسانی که به آن عمل کردن قرآن آنها را موجودات کامل قرار داد، دلها را پاک و پاکیزه کرد. فرمودند قرآن مجید انسان را از حالت حیوانی به انسان تبدیل کرد، سپس به انسانهای باهوش و با اخلاق تبدیل کرد و سپس آنها را به انسانهای خدا ترس تبدیل کرد و روح را تزکیه و به تعالی رساند. در کمال و رام کردن نفس قرآن نیز بالاترین مراحل تهذیب را به بشر آموخت و بالاترین مراحل تهذیب او نفس را آموخت و به این مرتبه ارتقا داد و به این ترتیب کتاب خدا را نیز کامل کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تا آنجا که هیچ حقیقت و حقیقتی در قرآن نیست، من بارها به شیو نارایان اگنیهوتری گفتم. او بنیانگذار یک گروه مذهبی هندوها بوده. او ابتدا در یک فرقه بود، سپس فرقه خود را در راه اندازی کرد یا گروه مذهبی خود را راه اندازی کرد. با این حال بین او و حضرت مسیح موعود علیه السلام مناظره های زیادی در گرفت. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند من بارها به او گفتم هر حقیقتی را که در قرآن نیست به من بگو، ولی او نتوانست. من مدت زیادی است که کتاب مقدس را مطالعه می کنم. سخنانی که مسیحیان به آن افتخار می کنند همه این حقایق در قرآن کریم حفظ شده و با کمالات بیشتری ارائه شده است. اما چه تعصب بار است که مسلمانان به این امر توجهی ندارند. در قرآن هم تدبر نمی کنند و هیچ هیبتی در دلشان نسبت به آن نیست، وگرنه همین امر به تنهایی دلیلی برای افتخار قرآن است و قابل مقایسه با هیچ چیز دیگری نیست. در ادامه می فرمایند بنابراین الیوم اکملت لکم دینکم، امروز دین شما را کامل کردم، دو وجه دارد. اولا اینکه شما را پاک کرده است، انسان را پاک کرده است. دوم اینکه کتاب را کامل کرد، شریعت و منشور اخلاقی را به طور کامل نازل کرد. میگویند وقتی این آیه نازل شد روز جمعه بود، مردی یهودی به حضرت عمر گفت که شما باید در نزول این آیه یک روز عید می گرفتید. آنقدر آیه کامل و هیبت انگیز است که باید در اون روز از خوشحالی عید می گرفت. این همان چیزی است که یهود به حضرت عمر رضی الله عنه گفت و حضرت عمر فرمودند که روز جمعه عید است. روز
این آیه در روز جمعه نازل شده است، پس روز جمعه عید است. اما بسیاری از مردم از این عید بیخبرند. در روزهای عید مردم لباسهایشان را عوض می کنند، اما از این عید غافل هستند و به لباسهای کثیف و پاره می آیند. حضرت عمر رضی الله عنه نیز اهمیت نماز جمعه را بیان می کنند و اینکه نماز جمعه چقدر اهمیت دارد فرمودند: به نظر من این عید بزرگتر از سایر روزهای عید است، یعنی باید خاص باشد. مراقبت و آمادگی برای اقامه نماز جمعه نباید هر سال به سادگی نماز عید را خوانده. برای این عید سوره جمعه است و به همین دلیل بود که نماز عید را کوتاه می کنند و در روزهای جمعه در عصر بود که حضرت آدم علیه السلام به دنیا آمدند و این عید نیز گواه بر این است که اولین مرد در این عید متولد شد و ختم قرآن کریم نیز در این روز واقع شد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: در تبیین این اندیشه که قرآن کریم قاضی حقیقی حدیث است می فرمایند: یکی دیگر از خطاهایی که در میان اکثریت قریب به اتفاق مسلمانان وجود دارد این است که حدیث را بر قرآن کریم مقدم می دارند، در حالی که این کار اشتباه است. قرآن کریم دارای مرتبه یقین است و حدیث دارای عنصر حدس است. تعلیم قرآن کریم یک تعلیم قطعی است. نمی توانیم حدیث را قطعی بنامیم. روایات زیادی بعداً جمع آوری شد. حدیث بر قرآن کریم قضاوت نمی کند، بلکه این قرآن است که به عنوان حجت بر حدیث حجت دارد، حکم می کند. این قرآن کریم است که حکم می کند. با این حال حدیث شرح قرآن کریم است. حدیث زیادی وجود دارند که می توانیم توضیح یک آیه را از آنها بیابیم. باید مرتبه ای را به آنها داد. اعتقاد به حدیث تا زمانی که با قرآن کریم مطابقت داشته باشد و مخالف آن نباشد واجب است. اما اگر حدیثی مخالف قرآن کریم باشد، چنین سخنی اصلا حدیث نیست، بلکه سخنی بی ارزش است. با این حال احادیث برای فهم قرآن کریم مهم است، اما باید به یاد داشته باشیم که روایات زیادی در بین احادیث وجود دارند که آیات قرآن از آنها روشن شده است. به همین دلیل است که روایاتی از اصحاب اولی وجود دارند. به همین دلیل باید سعی کنیم آن را بفهمیم، اما باید بدانیم احتیاط کنیم که حدیثی با قرآن کریم منافات نداشته باشد، زیرا احکام الهی نازل شده در قرآن ابتدا توسط پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اجرا شد و سپس توسط دیگران به دستور ایشان عمل شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این را الگو قرار دادن. اگر این امثال نبود، اسلام هرگز قابل درک نبود. با این حال منبع اولیه همچنان قرآن کریم است. برکی که رویا می‌بینند احادیثی را مستقیما از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌آموزند و برکی دیگر از آن اطلاعی ندارند، یا می‌توانند صحت حدیثی را که قبلا موجود است تایید کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز درباره فصاحت قرآن فرمودند: سبک آن امیکن شیوا، متعادل، ظریف، نرم و الهام بخش است. حتی اگر یک منتقد غیور و مخالف سر سخت اسلام که در نگارش و تألیف عربی نیست تسلط کامل دارد، توسط حاکمی که درای اختیار کامل است و به طور قاطع دستور داده شود که مثلا در 20 سال مانند قرآن کریم را کتابی بیار، برای یک عمر تلاش تحت مجازات مرگ او در انجام این کار شکست خواهد خورد. حتی اگر به او گفته شود که فقط چند خط از قرآن را بردارید و سعی کنید آنها را به گونه‌ای تطبیق یا برتری دهید که متن او نه تنها شامل تمام حقایق موجود در جزء مربوطه از قرآن باشد، بلکه باید همچنین به همان اندازه فصیح باشد، حتی در آن صورت با وجود دشمنی بی پایانش، ترس از رسوایی و همچنین مرگ، هرگز نمیتواند قدرت ساخت چیزی شبیه آن را داشته باشد. حتی اگر صدها زبان شناس را به کمک خود فراخواند، نویسندگانی از سراسر جهان کمک او
نخواهند کرد. از یک طرف او می‌ترسد، حتی وقتی قاضی به او بگوید که 20 سال فرصت دارد تا چیزی برابر قرآن یا حتی چند آیه و خط بیاورد، از انجام آن ناتوان خواهد بود. این فضیلت قرآن کریم و فصاحت آن است. فرمودند این یک گمان خیالی و خیالی نیست، بلکه از زمانی که قرآن کریم نازل شده است این چالش برای جهانیان مطرح شده است که چیزی شبیه آن بیاورید و نشان دهید. امروز نیز برخی از دشمنان اسلام تلاش میکنند تا چیزی معادل آن بیاورند. هر روز کسی شیطنت میکند و ادعا میکند که چیزی شبیه آن را آورده است، اما همیشه به فصاحت قرآن نزدیک نمیشود و آنچه باقی میماند ادعای بیش نیست. فرمودند از نظر فصاحت اگر ترتیب آیه مثلا در سوره فاتحه تغییر میکرد، معنای عالی و اهداف عالی در دنباله فعلی هرگز به هیچ وجه بیان نمیشد. روشی دیگر هر سوره از قرآن را بگیرید، هر چند سوره اخلاص باشد، کل هو الله احد، بینشا و حقایقی که در قرآن کریم به صورت ظریف و لطیف بیان شده است با هیچ کس قابل مقایسه نیست. این هم از اعجاز قرآن است. من تعجب میکنم وقتی ادعای از نادان برای تعرض به بی‌نظیر بودن قرآن کریم، مقام حریری و سبع معلقه، این دو کتاب را بی همتا و بی نظیر می دانند. آنها فکر می کنند که اینها کتاب‌های بسیار بلند و بی همتا هستند. آنها حتی نمی فهمند که نویسنده حریری هرگز ادعا نکرده است که کار او بی نظیر است و حتی خود او نیز به فصیح بودن شگفت‌انگیز قرآن متقاعد شده است. این گونه منتقدان حق و فضیلت قرآن کریم را نادیده می گیرند و صرف الفاظ را ترجیح می دهند. کتاب‌هایی با این ماهیت خالی از حقیقت و حکمت است. برتری و زمینه معجزه این است که همه جنبه ها را در نظر می گیرد. باید فصاحت و بیان را حفظ کند، اما حقیقت و حکمت را نیز حفظ کند. این اعجاز تنها مختص قرآن کریم است، یعنی فصاحت و بلاغت و حقیقت و حکمت دارد که چون خورشید می درخشد و به تمام معنا دارای نیز اعجاز است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند جناب فاندر در تلاش برای به چالش کشیدن ماهیت اعجاز قرآن کریم از حیث شیوایی و فصاحت آن فرازهای مختلفی از حریری، ابوالفضل و چند کتاب انگلیسی را آرای کرد. این خیلی وقت پیش بود، اما حتی آن موقع هم با خودم فکر کردم که دارد فریب می‌دهد. اولا هیچ یک از این نویسندگان هرگز ادعا نکردند که سخنانش بی‌نظیر است. در واقع همواره به ناتوانی خود اعتراف کردند و قرآن کریم را ستوده اند. ثانیاً در آثار این گونه نویسندگان معنا همواره تابع انتخاب وایه هاست. آنها چیزی نیستند جز کلمات به هم پیوستند. نویسنده برای کافیه به دنبال کلمه‌ای برای تکمیل کلمه‌ای دیگر می‌گردد و حکمت و معنا در متن نادیده گرفته می‌شود. با این حال قرآن کریم تضمین می‌کند که حقیقت و حکمت هرگز به خطر نیفتد. در آن حقیقت و حکمت است، صرفاً به هم پیوستن کلمات نیست. زیبایی از این حاصل نمی شود. واقعیت این است که بیان کلمات حقیقت و حکمت و نیز حفظ کافی در این گونه کلمات است. شاهکاری که تنها با نصرت الهی امکان پذیر است. ماهیت واقعی این است که حقیقت و حکمت وجود داشته باشد و در عین حال به کافی صحیح پایبند باشد. تنها در این صورت است که می توان آن را از پشتوانه الهی فهمید، وگرنه سخنان انسانها مانند نمونه هایی است که در آثار حریری می بینم و دیگران. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک بار در مجلسی این موضوع را توضیح دادند. در این جمع ذکر شد که در تفسیر اعجاز المسیح آمده است که خداوند به اهدا توانایی تحدی قرآن را نداده است. این تفسیر مورد بحث بود.
بر این اساس حضرت مسیح موعود علیه السلام در حالی که در این مجلس نشسته بودند فرمودند در مورد معجزه بودن قرآن دو دیدگاه وجود دارند. اول اینکه خداوند متعال مخالفان را ناتوان کرد، به عبارت دیگر آنها در آن زمان توانایی تحدی با قرآن را نداشتند. دیدگاه دوم که صحیح، درست و معتبر است و ما نیز همین نظر را داریم، این است که خود مخالفان در ارائه هر چالشی ناتوان بودند. واقعیت این است که علم و عقل از آنها گرفته شده بود. اعجاز قرآن کریم در پرتو تفسیر ما از قرآن قابل درک است. در این زمان هزاران مخالف حضور دارند از که از علمای بزرگ شمرده می شوند و حتی در اطلاعیه های عمومی که صادر می شوند از این جملات برای برانگیختن حس افتخار استفاده می کردند. اما با وجود این حتی یک نفر هم نبود آنها که می توانند این علامت را به چالش بکشند. پس باید ادبیات حضرت مسیح موعود علیه السلام را نیز در این منظر بخوانیم تا قرآن کریم را بفهمیم. در فرصت دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند متعال قرآن را معجزه قرار داده است و آن با توجه به آموزه‌های اخلاقی فوق‌العاده، اصولی که برای ایجاد تمدن بیان می کند، فصاحت و بیان آن است. کسی نیست که بتوان این را به چالش بکشد. همچنین علم غیب و نبوت آن نیز معجزه است. پیش بینی های آن معجزه است. در این عصر هیچ جادوگر استادی هرگز نمیتواند چنین ادعایی داشته باشد. پر از فصاحت است و علم غیب و پیش بینی ها را نیز در بر میگیرد. جادوگر نمیتواند چنین چیزی بیاورد و نه ادعایی از این دست داشته باشد. همینطور خداوند متعال نشانه هایی من را به گونه آشکار قرار داده است که هیچ کس عذری نداشته باشد و خداوند متعال آیات خود را آشکار کرده است که هیچ شک و شبهه ندارد. سپس فرمودند فصاحت انسان ها تابع وایگان است و چیزی جز قافیه ندارد. مثلا یه رب نوشته است، ترجمه این است: به روم ره سپار شدم و بر شتری که روده هایش بسته بود رفتم. بدیهی است که این کلمات در آخر فقط برای قافیه به کار رفته است. اجازه قرآن کریم اما این که همه کلمات آن را مانند مروارید به رشته تحریر در آورده و دقیقاً در جایی که متعلق به آن است قرار داده است، به گونه‌ای که حتی یک کلمه را نمیتوان از جای جابجا کرد و در جای دیگر گذاشت با کلمه دیگری جایگزین شده است. با همه اینها همه عناصر لازم قافیه فصاحت و را در خود دارد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در مجالسی ضمن بیان زیبایی فصاحت و بلاغت قرآن در مجلسی چنین فرمودند: تمام نشانه ها و معجزاتی که در اینجا آشکار می شوند در حقیقت معجزات و نشانه های پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم است و همینطور این پیشگویی ها در واقع پیشگویی های قرآن کریم است، زیرا اینها همه از برکات بندگی من از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و تعلیم قرآن کریم است. در حال حاضر هیچ دین دیگری وجود ندارد که پیروان آن ادعا کنند که می توانند پیشگویی کنند یا به وسیله او معجزات نشان داده شود. بنابراین اعجاز قرآن کریم از این نظر بسیار برتر از هر کتاب آسمانی دیگری است. معجزات حضرت مسیح موعود علیه السلام در حقیقت مرهون قرآن کریم و بندگی او از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند یکی دیگر از جنبه‌های شیوایی و بیان آن این است که در حد عالی و به قدری کامل است که حتی مخالفان نیز که درای عقل منصف هستند مجبور به تصدیق این حقیقت شده‌اند. قرآن کریم فرموده است: فأتوا بصورت من مثله. با این حال تا به امروز هیچ کس نتوانسته است مانند آن بیاورد. این چالش قرآن کریم است که سوره‌ای مانند آن مطرح کند. اعراب با فصاحت بسیار سخن می گفتند و در مناسبت‌های خاص مجالس بزرگی برپا می کردند و شعر خود را پیشا پیش می خواندند. حتی خودشان هم نمی توانستند از پس این چالش برآیند. به علاوه فصاحت قرآن کریم صرفاً به این نیست که باید بر جریان کلمات آن تمرکز کرد و معنا را نادیده گرفت. در واقع همانطور که کلمات آن در یک
توالی خارق‌العاده قرار گرفته‌اند. همچنین حاوی حقایق و بینش‌های بزرگی است. برای هیچ انسانی امکان ندارد چنین حقایق و حقایقی را بیان کند و در عین حال به فصاحت و بیان آن نیز توجه کند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند خداوند متعال در یک جا می فرماید، یعنی کتب پاکی را که حاوی حقایق است بر آنها می خواند. کسانی که در هنر نویسندگی تخصص دارند می دانند که در عین نوشتن توجه به تعلیم مقدس و اخلاق والا نیز بسیار دشوار است. علاوه بر این نموزه بسیار مؤثر و گیرا است که اخلاق پس را از انسان می زداید و اخلاق عالی را به جای خود القا می کند. وضعیت اعراب بر هیچ کس پوشیده نیست. آنها مظهر همه بدیها و بدیها شده بودند و قرنها در این وضعیت وقیم بودند. اما لطف و عنایات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان قدرتمند بود که در مدت 30 سال کل کشور دیگرگون شد. این واقعا تأثیر این نمودش بود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر کوتاه‌ترین سوره های قرآن کریم را هم بگیرد در می‌یابد که نه تنها دارای فصاحت بالایی است بلکه مملو از صفات منحصر به فرد معارف و نشانه های شگفت آن است. سوره اخلاص را مثال بزنید، همه جهات مختلف توحید را ذکر کرده است. فصل کوتاهی است ولی تمام موضوع توحید را در بر میگیرد و هر گونه شرک بت پرستی را رد کرده است. همینطور سوره فاتحه را مثال بزنید، چقدر معجزه است. این سوره کوتاهی است که فقط شامل 7 آیه است اما در رنده اصل ماهیت و بیان کل قرآن کریم است. همچنین وجود خداوند، صفات او، نیاز به دعا، اسباب قبولی آن، بهترین روش کسب منفعت از طریق دعا، چگونگی دوری جستن از راههایی که انسان را به ضرر میرسانند و نیز ابطال همه ذکر میکند. آموزه های نادرست در تمام ادیان جهان، همه اینها در این سوره کوتاه سوره فاتحه آمده است. اگر کتب آسمانی دیگر با پیروان ادیان دیگر را رصد کند در می‌یابد که بدیها و عیوب ادیان دیگر را ذکر می‌کنند و از تعالیم آن انتقاد می‌کنند، اما آنچه پیروان ادیان دیگر از انجام آن کوتاهی می‌کنند آرای تعالیم برتر به جای تعالیمی است که بر آن انتقاد می‌کنند. آنها ممکن است ادعا کنند که از شخص در برابر یک بیماری خاص محافظت می‌کنند، با این حال آنها آموزش برتر را به جای آن ارائه نمی‌دهند. این در هیچ دینی یافت نمی شود و این افتخار فقط متعلق به قرآن کریم است. قرآن کریم در جایی که آموزه های نادرست ادیان دیگر را رد و برجسته می کند، معارف صحیح و پاک را نیز ارائه می دهد. این ظرافتی است که حتی به اصطلاح روشنفکران هم نمی توانند آن را انکار کنند. من بارها مشاهده کردیم که وقتی برای غیر مسلمانان راه حلی برای مسئله خاصی در پرتو قرآن ارائه می شود آن را تصدیق می کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر صفات قرآن کریم می فرمایند قرآن کتاب است که فهم آن آسان است. برخی از افراد نادان ادعا می کنند که نمی توانند قرآن کریم را بفهمند. بنابراین نیازی به توجه به آن نیست زیرا بسیار دشوار است. این یک اشتباه از سوی آنهاست. بهانه‌ای پیدا کرده اند که چون بسیار سخت است پس نیازی به توجه زیادی نیست و یک بار خواندن آن کافی است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم عقاید را چنان فصیح بیان کرده که بی دلیل و بی نظیر است و ادله آن در دلها اثر می گذارد. در مورد مسائل اعتقادی قرآن کریم به صراحت آنها را بیان کرده است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن به قدری شیوا و رساست که حتی بادیه نشینان عربستان که کاملا بی سواد بودند توانستند آن را بفهمند. بنابراین چگونه مردم امروز نمی توانند آن را درک کنند؟ آنها افرادی بی سواد بودند که دور از شهر زندگی می کردند و کاملا نادان بودند. در واقع آنها حتی بدتر از انسان بودند و بعداً به افراد خداپرست تبدیل شدند.
پس اگر توانستند قرآن کریم را بفهمند چگونه است که اینها که اکثریتشان تحصیل کرده‌اند آن را نمیفهمند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند منطق صریح و صحیح و بسیط آن چیزی است که در قرآن کریم آمده است، هیچ پیچیدگی در آن وجود ندارد. این صراط مستقیمی است که خداوند به ما آموخته است. باید قرآن را با دقت مطالعه کرد و بایدها و نبایدها را با احتیاط یادداشت کرد و به آنها عمل کرد و با این کار خدای خود را خوشنود کرد. روند ساده است که باید به همه دستورات عمل کرد و از حرامات پرهیز کرد. خداوند از این طریق خوشنود خواهد شد. در مورد عبارت شناسی فلاسفه و صوفیه، آنها بیشتر به دلیل تجسم ابهامات و پیچیدگی ها باعث لغزش مردم می شوند. نباید از فلاسفه و عرفا پیروی کرد، زیرا آنها اصطلاحات خاصی را ذکر کرده‌اند و معارف قرآن را چنان سخت ارائه کرده‌اند که مایه لغزش مردم می شود. بنابراین اگر مردم دنیا با مشکلی مواجه می شوند، مرهون فلاسفه، عرفا یا به اصطلاح علماست. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند شخص بزرگواری نوشته است من با وجود نادرست بودن قولش به حسن نیت معتقدم که شیخ عبدالقادر جیلانی کامل نبوده و چون نزول او نبوده است کامل فقط صعود داشت، یعنی به عروج و ارتباطش با الله تعالی اشاره می کند و می گوید که وحی الهی به او نرسید ولی دعای او قبول شد. به همین دلیل معجزات زیادی از خود نشان داد. اگر نزول او کامل بود هیچ معجزه‌ای نشان نمیداد. این همان چیزی است که شخصی بیان کرده است. میزان مغایرات این گفته با قرآن کاملا آشکار است. این گفته کاملا خلاف قرآن کریم و حدیث است. حقیقت این است که شیخ عبدالقادر جیلانی از بندگان کامل خدا بود. اگر کسی او را به خاطر معجزاتش مورد انتقاد قرار داد، این انتقاد شامل همه پیامبران می شود. با این حال باید به خاطر داشت که برخی از مردم، برخی از پیروان آنها در مورد معجزاتی که به نمایش گذاشته‌اند روایت‌های بسیار مبالغه آمیز ذکر کرده‌اند. اینها اشتباهند. واقعا آنها معجزاتی را نشان دادند که مطابق با قانون فطرت و شریعت اسلامی است. اینها را انبیا نشان داده‌اند و آنها را نیز چنین کرده‌اند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که همه اینها ناشی از پیروی مردم از اصطلاحات غلط عرفا است که نه در قرآن و نه در حدیث وجود ندارد. یک فرقه اصلا به این اعتقاد ندارد و از طرف دیگر فرقه دیگر آن قدر زیاد روی می‌کنند که از همه حدود می‌گذرد. در مورد کسانی که قبول نمی‌کنند دلیل آن عرفا است و کسانی که قبول می‌کنند برداشت‌های غلط خود را می‌کنند. به همین دلیل ما باید همواره با توجه به قوانین فطرت و شرع و نیز معجزات پیامبران آنها را بررسی و تحلیل کنیم. هیچ کس نمی‌تواند معجزه‌ای بزرگتر از آنچه پیامبران نشان داده‌اند نشان دهد. قرآن کریم خداوند را به صورت واقعی معرفی می‌کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره می‌فرمایند خدا را شکر که قرآن خدایی با این صفات ناقص معرفی نکرده است که نه مالک ارواح باشد و نه ذرات، نه می‌تواند آنها را نجات دهد و نه می‌تواند توبه کسی را بپذیرد. به تعبیر قرآن کریم ما از خدایی هستیم که خالق ما، مولای ما، رزق ماست. او بخشنده و مهربان است و صاحب روز و جزاست. فرصتی است برای مؤمنان که شکر گزاری کنند که او کتابی را که صفات واقعی او را آشکار می کنند به ما عطا کرده است. این نعمت بزرگ خداوند متعال است. انشاءالله مطالب بیشتری از حکمت و فهم حضرت مسیح موعود علیه السلام مربوط به مقام و مرتبه قرآن کریم نقل می کنم و فعلا به پایان می رسانم. خداوند متعال به ما توفیق دهد که این معارف را بفهمیم و به آنها عمل کنیم. باشد که ما را قادر به خواندن و درک قرآن کند. من اکنون در مورد برخی از اعضای فوت شده از جمله یکی از اعضایی که در بنگلادش به شهادت رسیده است اشاره می کنم. نماز میت آنها را غیابی می خوانم. همانطور که همه ما می دانیم که جمعه گذشته مراسم
جلسه سالانه در بنگلادش برگزار می شد که شورشیان و تروریست ها به آنها حمله کردند. در ابتدا پلیس به سازمان دهندگان اطمینان داده بود که نظم را حفظ می کنند و هیچ اتفاقی نمی افتد و گفته بود که ما می توانیم با جلسه خود ادامه دهیم. اما وقتی آشوبگران آمدند، پلیس به عنوان یک تماشاگر صرف استاد تا جایی که تنها پس از گذشت چندین ساعت و دریافت دستور از مافوق خود اقدام به عمل کردند. با این حال تا آن زمان چیزهای زیادی قبلا اتفاق افتاده بود. با این حال در این نابسامانی یکی از برادران جوان ما به نام زاهد حسن فرزند آقای ابوبکر بنگلادیشی به شهادت رسید. انا لله و انا الیه راجعون. آقای عبدالاول رئیس جماعت ملی می نویسند زاهد حسن در 3 مارس در جریان جلسه که در احمد نگر ولسوالی پنجاگر در حال انجام بود، در حالی که در دروازه محل انجام وظیفه می کرد بر اثر حمله مخالفان به شهادت رسید. هنگام شهادت 25 سال سن داشت. انا لله و انا الیه راجعون. آن مرحوم در سال 2019 بیعت کرد و پس از گذشت تنها 3 روز درخواست پیوستن به فراخوان وصیت را داد. خانواده او پیروی فرقه اهل حدیث بودند. مرحوم شهید پس از قبولی احمدیه شروع به تبلیغ برای پدر و مادر خود کرد که در نتیجه در سال 1399 این سعادت را نصیب آنان شد. مرحوم شهید بعد از بیعت مرتب برای من نامه می نوشت. دلیل تغییر مذهب او این بود که یکی از همکلاسی هایش به نام محمد رفعت حسن که در دانشگاه علم و صنعت پوندرا بوگرا در مقطع کارشناسی در رشته علوم و فنون تحصیل می کرد، شروع به موعظه برای او درباره احمدیه کرد. هنگامی که پس از 2 سال تبلیغ به حقانیت احمدیت پی برد بیعت کرد. آقای اول می نویسند از آغاز جلسه روحانیون و همدستانشان محوطه جلسه را محاصره کرده و شروع به حمله به دیوارها و دروازه های غربی کردند. به غیر از پرتاب سنگ از هر سلاح محلی که به دستشان می رسید مانند تبر و چوب استفاده می کردند و هرچه می توانستند آتش می زدند. خدام وظایف خود را با دلیری بی اندازه انجام دادند. هیچ کس خارج از محل نبود مگر کسانی که در حال انجام وظیفه بودند. همه از جمله خدام از داخل امکان محافظت می کردند. وی در ادامه می گوید 1 ساعت و 45 دقیقه پس از شروع جلسه حریفان موفق به شکستن قسمتی از دیوار شدند. در آن زمان بود که به خدام دستور داده شد که به هر قیمتی شده امنیت سایت جلسه را تضمین کنند. در آن زمان مرحوم زاهد حسن در دروازه شماره 1 مستقر بود. او به همراه همرسمش خدام با شجاعت به سرعت راه خود را برای جلوگیری از افرادی که وارد شده بودند و به سمت جلسه‌گاه حرکت می‌کردند طی کرد. در این مدت از همکارانش جدا شد و مهاجمان از این فرصت برای ضربه زدن به او استفاده کردند. با تبر یا اسلحه تیز به پشت سر او زدن و او را تا مسافتی کشیدن. آنها بیرحمانه و وحشیانه به صورت، بدن و سایر اعضای او حمله کردند و بدین ترتیب غیر انسانی بودن خود را ثابت کردند. شهید زاهد حسن چنان بیرحمانه کشته شد که شناسای او 2 ساعت طول کشید. این وضع این مسلمانان آنان در ظلم و بربریت به نام خدا و رسولش از همه حد و مرز گذاشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در زمان جنگ از مسلح کردن حتی دشمن و کافران نهی می کردند.
اما این افراد با کسانی که اعتقاد به خدا و رسولش را اعلام می‌کنند چنین اقداماتی انجام می‌دهند. تنها خداست که می‌تواند آنها را بگیرد و خاک کند. آنها می‌گویند که مهاجمان شناسنامه او را نیز از سینه او ربودند، اما از آنجایی که لباس وظیفه خدام الاحمدیه به تن داشت توانستند او را شناسایی کنند. وقتی جنازه او بالاخره بیرون آمد، نماز میتش بعد از نماز تهجد و فجر اقامه شد. هزاران احمدی از سراسر کشور که برای کنوانسیون گرد آمده بودند در مراسم تشییع جنازه شرکت کردند. هنگام اقامه نماز میت وضعیتی که شبیه هیچ چیز دیگری نبود بر همه چیره شد و همه به شدت احساساتی بودند که در پیشگاه خداوند متعال گریه می‌کردند. بر اساس قانون بر روی جسد وی آزمایش کالبد شکافی انجام شد و بعد از ظهر یک نماینده با جسد او با آمبولانس به سمت روستای ابا اجدادی خود حرکت کرد و در ساعت 10 شب در آنجا به خاک سپرده شد. صمیمی‌ترین دوست شهید رفعت حسن میگوید که در دوران تحصیل در دانشگاه با او دوست شده بود. او طبعا بسیار مهربان بود ولی تمایل چندانی به عبادت نداشت، اما پس از قبولی احمدیه کاملا تغییر کرد و در اقامه نماز به جماعت منظم شد. او جوانی بسیار متواضع بود. او میگوید در طول 5 سال هرگز ندیدم که به لحن بلند صحبت کند. فرقنده او را از آنجا میتوان دریافت که چند ماه پس از قبولی احمدیت افتخار وصیت خود را داشته. سپس میگوید شهید زاهد حسن از اعضای فعال انجمن جوانان مسلمانان احمدیه بود و قبل از شهادت به عنوان معتمد منطقه داکا و باریشان و همچنین زعیم منطقه بود. قائد و محترم مقامی اهل همان منطقه ظهورالاسلام میگوید او در کار کمکی منظم بود. از بزرگان خود بسیار مطیع بود. هر وظیفه‌ای را که محول میشد با کمال میل انجام میداد. او همیشه اولین کسی بود که سلام را میرساند و همیشه خندان بود. او میگوید حدود 1 سال یا کمی بیشتر از 1 سال پیش لیسانس خود را گرفت و پس از آن شروع به انجام خدمات در یک شرکت کرد. اگر روزی مجبور شد داکا را برای خدمتش ترک کند، فرصتی برای بازدید از جماعت‌های مجاور پیدا می‌کرد. در حساب شخصی خود در فیسبوک پروفایل او و من یتوکل الله فهو حسبه نوشته شده بود. آقای شریف احمد که مبلغ است میگوید وقتی دوستش رفعت حسین او را به عنوان مخاطب تبلیغ آورد و اظهار تمایل به بیعت کرد در جماعت تبریه منصوب شده، به او گفتم که باید کمی بیشتر وقت بگذارد و به طور کامل تحقیق کند. پاسخ داد اگرچه من قبلا بر صدق این جماعت گواهی میدهم، به قول شما عمل میکنم و بعداً برمیگردم و بیعت میکنم. از این رو آن مرحوم دوباره برگشت و یا شاید زمان بعد بود و بیعت کرده. مبلغ میگوید آن مرحوم پس از ادای بیعت در جهت شناخت احمدیت و نظام خلافت تلاش زیادی کرد. او دانش را عمیقاً به دست آورد. همانطور که قبلا اشاره کردم او نیز برای من نامه می نوشت. در آخرین نامه خود را که به من نوشت درست قبل از حرکت به سمت جلسه بود و می گفت ما با قطار به سمت جلسه می رویم و دشمن نقشه های بسیار خطرناکی دارد و بعضی جاها هم آتش روشن کردند. با این وجود ما انشالله جلسه را انجام خواهیم داد. سپس ایمان خود را بیان کرد و وی همچنین ابراز تمایل کرد که اقوام و اهالی روستایش نیز احمدیه را بپذیرند و تمام روستای او وارد آستان احمدیه شوند. این نامه او بود که به من نوشت. خادمی خاطر نشان کرده شهید متوفی آنقدر کارکن متواضع بودند که هرگاه کاری به او محول می کرد هرگز امتناع نمی کرد. با زبانی آرام اغلب می گفتم برادر زاهد اگر همینطور به کارمان ادامه دهیم به پایان می رسیم. با شنیدن این حرف او همیشه می خندید. آن مرحوم نیز موسی بود. یک بار از او پرسیدم که چرا به این سرعت وارد فراخوان وصیت شدی؟ پس فرمود امام مهدی حق است و هرچی می گفت درست است. حضرت مسیح موعود علیه السلام اعضا را
به وصیت تأکید فرمودند پس من وصیت کردم. با شنیدن پاسخ او این که چقدر اعتقاد او به حضرت مسیح موعود علیه السلام قوی است متحیر شدم. وی در ادامه میگوید یک بار از شهید مرحوم در مورد عامل اولی که به بیعت او منجر شده است سوال شد. وی گفت تا کنون هیچ کس که ادعای امام مهدی و مسیح یا پیامبری کرده باشد و هیچ امت دیگری موفق نشده است. فقط حضرت میرزا غلام احمد قادیانی علیه السلام موفق شده اند. اگر حضرت مسیح موعود علیه السلام راستگو نبودند سرنوشت او مانند دیگر مدعیان دروغین بود. همانطور که قبلا ذکر شد پدر و مادر آن شهید زنده هستند و به فضل خداوند متعال احمدی هستند. شهید فقید تنها پسرشان بود و هنوز ازدواج نکرده بود. او دو خواهر دارد که هر دو متأهل هستند اما غیر احمدی هستند و هنوز هم برایشان موعظه می شود. خداوند متعال به پدر و مادرش صبر و شکیبایی عنایت فرماید. همانطور که گفتم و او تنها پسر آنها بود و بنابر این یک حس غم و اندوه بسیاری برای آنها است. تنها به لطف خداوند متعال می توان بر این غم غلبه کرد. خداوند متعال مقام شهید فقید را نیز بالا ببرد. با این حال او زندگی جاودانه ای را طبق دستورات خداوند متعال به دست آورده است. خداوند متعال عنایات خاص خود را بر او عنایت فرماید و عاملان این ظلم را به سرعت دستگیر کند. دشمن گمان می کند با تحمیل این آزمایش ها به جماعت ها و با این اقدامات سخت شجاعتشان را از دست می دهند. با این حال کاملا برعکس است. من نامه هایی از بنگلادش و از جوانان دریافت کردم که اگر شهادت های بیشتری لازم است دعا کنید ما نیز جزو آنها باشیم. بدین ترتیب دشمن بدبخت نمیتواند در مقابل چنین افرادی ضرری بکند. به هر حال ما باید دعا کنیم که خداوند متعال ما را از شگردهای شیطانی آنها محفوظ بدارد و رحمت و فضل خود را بر ما عنایت فرماید. در این ایام به نماز توجه ویژه‌ای داشته باشید. دومین تشییع جنازه کمال بدا الجزایری است که در دوم فوریه در سن 57 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. رئیس جماعت محلی عبدالعلیم می نویسند مرحوم یک مؤمن واقعی و یک احمدی مخلص بود. او همیشه خانه‌اش را برای رویدادها، دعاها و فعالیت‌های انجمن برای تبلیغ باز نگاه می داشت. همه احمدی ها بر قوت ایمان، مهمان نوازی و دل باز او گواهی می دهند. او از مرحوم همسر و 3 فرزند به یادگار مانده اند. 2 پسر که احمدی نیستند و 1 دختر احمدی. همسرشان کریم است. قبلا به عنوان رئیس سازمان کمکی زنان خدمت می کرد. حسن زمولی از الجزایر می گوید کمال بدا احمدی بسیار مخلص بود که خدمات بزرگی انجام داد و وجود مشکلاتی که سوی همسایگانش پیش آمد او خانه خود را تا آخر وقت برای نماز باز نگه داشت. حتی گاهی برای کسانی که برای اقامه نماز جمعه می آمدند غذا می پخت. او در کارهای مختلف بشر دوستانه و همچنین اهدای خون شرکت می کرد. مراسم های مختلفی نیز در منزل وی و همچنین نماز عید قربان برگزار می شد. آن مرحوم نیز عضو هیئتی از طرف جماعت که به دیدار دولت رفته بود. آن مرحوم به دلیل مشکلاتی که این روزها در الجزایر با اون روبرو هستیم می گفت ما تاریخ این جماعت را می نویسیم. حالا خود آن مرحوم هم بخشی از همین تاریخ شده از. خداوند متعال غفران و رحمت خود را عنایت فرماید. مراسم تشییع بعدی جنازه دکتر شمیم ملک است که همسر محترم مقصود احمد ملک شهید بوده که در سال 2010 در دارالذکر لاهور به شهادت رسید و مدتی پس از شهادت همسر به کانادا رفت و در همانجا دار فانی را ودا گفت. متوفا دکترای خود را گرفت. او به عنوان استاد کالج تدریس کرد تا زمانی که به ریاست اداره رسید. درجات بالا را ادامه داد اما در همان زمان مسئولیت‌های خود را در خانه انجام داد و فرزندان خود را به نحو احسن تربیت کرد. او بدون هیچ تبعیضی با دلی باز نسبت به انواع مختلف مردم مهمان نواز بود. به نیازمندگان رسیدگی می‌کرد و نصیحت می‌کرد.
او همیشه پیام را به غیر احمدی ها از جمله بستگان غیر احمدی موعظه می کرد. او کتاب های حضرت مسیح موعود علیه السلام را مطالعه می کرد. در طول زندگی او بیاننامه‌ای در مورد او در دانشگاه پنجاب نوشته شد. معمولا بیاننامه بعد از فردی از دنیا رفته نوشته می شود، اما اینی که در زمان حیات او نوشته شده است. او اشتیاق عمیقی به تحصیل داشت. او قرآن کریم را به بسیاری آموخت. او روزه می گرفت و نماز می خواند و قرآن می خواند و او همچنین در خواندن تهجد منظم بود. او همواره به اصول اسلام پایبند بود و حجاب را رعایت می کرد. او صادق و وفادار بود. او عشق خاصی به خلافت داشت. متوفی موسیه بود و از و یک پسر و 4 دختر به یادگار مانده‌اند. او خواهر ملک طاهر احمد امیر جماعت لاهور بود. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و به فرزندان و فرزنداش توفیق داد که همیشه وابسته به خلافت و جماعت باشند. ذکر بعدی فرهاد احمد فرزند ارشاد احمد امینی آلمان است. او اخیراً در سن 26 سالگی دار فانی را ودا گفتند. انا لله و انا الیه راجعون. مرد جوان در دانشگاه فرانکفورت تحصیل می کرد. او جزء فراخوان مبارک وقف نو بود و پیش از رحلت فرصت خدمت به انجمن جوانان مسلمانان احمدیه را در سطح محلی و منطقه‌ای داشت. او جوانی بسیار با فضیلت، مثبت، مطیع و اجتماعی بود. او همیشه آماده خدمت به جماعت و نیروهای کمکی آن بود. درست یک روز قبل از مرگش او تمام روز را سپری کرد و سپس در آخر شب در مراسمی از جماعت خدمت کرد. صبح روز بعد پس از اقامه نماز صبح در مسجد در جلسه انجمن جوانان مسلمانان احمدی شرکت کرد. پس از جلسه او راهی خانه شد. وقتی به ماشینش رسید حالش بد شد. مبلغ او را از پنجره خانه مأموریت دید و به کمک او رفت. در این بین او توانست در ماشین خود بنشیند، اما وضعیت سلامتی او بسیار بدتر شد. پزشکان بعداً تایید کردند که او یک حمله قلبی شدید داشته است. آمبولانس در عرض 3 تا 4 دقیقه رسیدند و کمک‌های اولیه را انجام دادند و در حدود 45 دقیقه تلاش کرد، اما به حکم خداوند متعال پیروز شد و از دنیا رفت. احمد فرهاد تنها پسر پدر و مادرش بود. خداوند متعال به پدر و مادرش صبر و بردباری عنایت فرماید و ایشان را مغفرت و رحمت کند و مقاماتش را اطلاع بخشد. مراسم تدفین بعدی جواد احمد بسمیل است که در کانادا اقامت داشتند. او اخیراً پس از تحمل بیماری طولانی در سن 72 سالگی دار فدانی را ودا گفتند. وی حدود 20 تا 25 سال به عنوان مدیر حوزه تحریک جدید خدمت کرد و سپس فرصت خدمت به انجمن جوانان مسلمانان احمدی را در کنار سایر خدمات به جماعت داشت. او همچنین این فرصت را داشت که به عنوان امیر ناحیه عمرکوت خدمت کند. از وی همسر، 4 پسر و 2 دختر به یادگار مانده است. پسرش طاهر احمد میگوید پدرم دارای ویژگی‌های بسیار عالی بود. او خدمت گزار دین، سودمند برای دیگران، عشق عمیق به خلافت بود و همواره در برقراری ارتباط بی‌نظیر با خلافت تلاش می‌کرد. او از فقرا بسیار مراقبت می‌کرد. هر وقت که به پاکستان برمیگشت چون زمیندار بود و در سند ملکی داشت برای کشاورزان فقیر خود هدایا و لباسایی می‌برد که می‌توانستند برای عروسیشان استفاده کنند. او می‌گوید خیلی مهمان نواز بود و هر روز مهمان‌هایی در خانه مان می‌آمدند که با سادگی به آنها توجه می‌کردند. خداوند متعال نیز او را بسیار شجاع کرد. او همیشه سربلندی و افتخاری جماعت را در هر زمان که با مخالفت مواجه می‌شد سر لوح خود نگه می‌داشت. او شجاعانه از جماعت در مسائل مختلف حقوقی پیروی می‌کرد. به همین دلیل بود که مخالفان 2 بار به او حمله کردند، اما خداوند متعال او را نجات داد. او خستگی ناپذیر کار می‌کرد. او همیشه به ثروت جماعت توجه می‌کرد، به پول جماعت توجه می‌کرد. او به خداوند متعال اعتماد فراوان داشت. او انسان ساده‌ای بود و بزرگترین ویژگیش این بود که
در بیماری آخرش که طولانی شد با صبر و شکیبایی فراوان تحمل کرد و به رضای خداوند متعال راضی مانده. او میگوید یک روز قبل از مرگش دکترش گفته بود که تا به حال چنین صبری در کسی ندیده است. او هرگز شکایت نکرد. وقتی به او اطلاع دادند که پزشکان او را صعب العلاج تشخیص دادند، او تا حدودی هوشیار بود، نمیتوانست صحبت کند اما میشنید. این خبر را بسیار آرام گرفته و پذیرفت. پسرش میگوید او شوق تهجد و ذکر خدا داشت و همیشه نماز اول وقتش برای خلیفه زمان بود. او همچنین ما را به نماز تشویق میکرد. او بسیار فهیم و باهوش بود. او بسیار سپاسگزار بود و شرایط سخت و دشوار را با لبخند تحمل میکرد. او قلب پاکی داشت. سپس پسرش می نویسد او معلمی عالی و پدری مهربان بود. او تمام خواسته های ما را برآورده می کرد و یک مشاور عالی بود. او شخصیت قوی داشت. به فضل خداوند متعال فرزندانش با جماعت پیوند خوبی دارند. من نیز او را از مدتها قبل می شناسم. خصوصیاتی را که پسرش ذکر کرده و دیگران نیز در مورد او نوشته‌اند من خودم دیدم که او واقعا همه این صفات عالی را داشت. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر